بسم الله الرحمن الرحیم. مبانی عرفان عملی. مؤلف استاد علی اکبر خانجانی. فصل 14. شیطان شناسی عملی. صفحه 94. بسم الله المانع. 1. نخست باید دانست که شیطان موجودی واقعی و غیر از موجودیت بشری است و از اجنه است و بشر هم قبل از آمدن به کالبد خاکی از اجنه بوده است طبق کلام خدا در کتابش. پس انسان و شیطان دارای اصل وجودی واحد هستند و از یک خانواده آفرینش تلقی می شوند. پس آدمی در نفس و جان خود دارای رگ و ریشه و اصالت جنی شیطانی است و اجنه به مثابه اجداد ما در آفرینش هستند و ما در آفرینش پیشرفته تری. و اصلا جان آدمی از جن است، یعنی جان هویتی جنی دارد. 2. دوم این که شیطان تحت فرمان و اراده خداست که به انسان نزدیک می شود و او را لمس و وسوسه می کند و افسار گسیخته و مختار نیست. پس در تعلیم و تربیت و تنبیه و رشد آدمی رسالتی تعیین کننده تحت ربوبیت پروردگار بر عهده دارد طبق کلام خدا در کتابش که بارها ذکر شده است. 3. سوم این که شیاطین جمله لشکریان ابلیس هستند و ابلیس نخستین شیطانی است که بنای کفر را نهاده است که همان انکار آدم به عنوان خلیفه خداست. پس هر کسی که منکر این مقام الهی خود باشد و حقوق این خلافت را رعایت نکند عملاً پیرو ابلیس است و از لشکریانش محسوب می شود، خواه نخواه. پس هر کسی که دین خدا را که راه تحقق خلافت اللهی بشر است ناممکن و سخت می‌خواند مرید شیطان است. 4. پس هر کسی که منیت بشری خود را تحت فرمان هویت الهی قرار ندهد و خود را در هوی حق فدا و فنا نسازد هنوز در دسترس و احاطه شیطان است و شیطان طبق قول قرآن کریم با مخلصینی که از خود فنا شدگان هستند هیچ کاری ندارد. 5. پس افراد بشری یا بایستی خود به مقام اخلاص و فنای از خود رسیده باشند و یا در تصدیق و سجده و اطاعت مخلصین باشند تا از احاطه و لمس و وسوسه شیطان مصون باشند، زیرا این مخلصین در هر عصری همان آدم صفی الله و وارث او در هر دوران می باشند. 6. و اما طبق قول الهی در کتابش شیطان به چه کسانی به امر خدا نزدیک شده و فریبشان میدهد و گمراهشان میسازد و به سوی دوزخ میبرد: منکران مخلصین، تکذیب کنندگان حقایق، تهمت زنندگان به مؤمنان، کافران و منکران نعمات الهی، فاسقان و فاجران و ستمکاران، پرستندگان آرزوها و اهل ریا، هراسان از رزق آینده، زنبارگان و عورت پرستان، جلوه‌گران، پیروان مذهب آبا و اجدادی و روابط و دوستی های فاسقانه از مهمترین و رایجترین و نافذترین مجاری رسوخ شیطان در انسان است. 7. طبق قول الهی حتی مؤمنان نیز در خطر احاطه و سلطه ابلیس بر صراط المستقیم هدایت هستند. آن مؤمنانی که شکر نعمات را به جای نمی آورند و نعمت الله یعنی امام را قدر نمی شناسند و شاکر نیستند. و نیز ابلیس به سراغ متقین هم به دلیل غفلت‌هایشان رفته و لمسشان می کند که این لمس موجب به خودآیی و بصیرتشان می گردد.
8. از آیات مربوط به شیطان زدگی بشر میتوان درک نمود که برخی صفات در بشر اصلا قلمرو به زمینه رسوخ شیطان در اوست که مهمترین آنها عبارتند از حرص، حسد، شهوت، زیاده خواهی، بوالهوسی، شتاب، استکبار و ریاست طلبی و شهرت، یعنی مردم پرستی و حب جان. 9. ولی آن کسانی که دوره ایمان یافته و حجت الهی را درک نمودند ولی به دلایلی دوباره کفر گزیدند، بیشترین ابتلای به شیطان را دارند و تا مقام اولیای شیطان به پیش می روند و خلیفه او می شوند و کور و کر و لال و دیوانه می شوند و به عذاب عظیم دچار می گردند. زیرا اینان پس از کفر آگاهانه و عمدی خود مشغول به رهزنی مردمان شده و راه خدا را سد می کنند و به جنگ با خدا و رسول می پردازند. 10. از آنجا که شیطان از جن است و انسان هم از جن است و جن عنصر جان است، پس حب جان قدرتمندترین سبب رخنه و سلطه شیطان بر انسان است. حب جان به صور گوناگونی بروز می کند، مثل جان پرستی و پرستش حیات دنیوی، ترس از جان، پرستش لذایز و غرایز حیاتی، آسایش و رفاه پرستی و امثالهم. 11. این است که علی علیه السلام می‌فرماید تا آدمی 4 موت را تجربه نکند دینش خالص نمی شود و این خلاصی از شیطان است، زیرا تجربه موت است که حب جان را به حد اقل می‌رساند. این موتها به صورت اشد شکست و ناکامی در غرایز و امیال حیاتی رخ می‌دهد. بنابراین از جان گذشتگی به خصوص در خدمت عقیده و ایمان قدرتمندترین جهاد بر علیه شیطان نفس و تقرب الله است و آدمی را به مقام شهود حق یعنی شهادت می‌رساند، چه قبل از مرگ تن و چه بعد از آن. 12. و اما شناخت نجواهای شیطانی از مهمترین روش شیطان شناسی و لعن و دوری از شیطان است. این نجواها به صورت اصوات و ایده های ذهنی درک می شود تا آنجا که گاه فرد آن را الهامات قدسی می پندارد و تبعیت می کند که امروز این نجواها در اوج خویش است و از طریق رسانه های مدرن همه افراد بشری را دوچار نموده است، به خصوص تلفن همراه و اینترنت. پس مهار نمودن و دوری از این دو ابزار یکی از راه‌های مؤثر مبارزه با نجواهای شیطانی است. 13. و اما القاءات شیطانی که به صورت اندیشه و آرزوها و توجیهات در ذهن آدمی درک می شود و فرد آن را اندیشه خود می پندارد و احساس نبوغ هم می کند، که اکثر این القاءات واژگون سازی مفاهیم و تقدیس و توجیه اعمال و امیال ناحق و نامشروع است و لذا ارتکاب گناه را هموار و بلکه افتخار آمیز می سازد. 14. قرآن کریم می آموزد که اطاعت از رسول و اولیای امر الهی بهترین روش رهایی از نجواها و القاءات شیطان است. 15. طبق آموزه قرآنی و نبوی چه بسا عبادات منافقانه و مشرکانه یا سهوی خود موجب نزدیکی و لمس شیطان می شود، مثل نماز و ذکر و قرائت قرآن. اگر نماز موجب تقرب الله نشود موجب نزدیکی به شیطان است. حضرت رسول وسواس مذهبی از علائم لمس شیطان در عبادات است. 16.
همانطور که در سایر آثار ما نشان داده ایم، در هیچ رابطه‌ای به اندازه روابط زناشویی و عشق‌های جنسی شیطان دخیل نمی شود و در سینه ها رخنه نمی کند. 17. در میان عواطف و احساسات بشری نیز برخی تماما شیطانی هستند که رأس آن احساس ایثار نمودن است. تأکید می کنم که احساس ایثارگر بودن جدای ایثار کردن است، زیرا ایثارگران واقعی هرگز احساس ایثاری ندارند و بلکه منتکش و محنتکش دیگران هم هستند، نه اینکه منت بگذارند. پس منت نیز احساس ابلیسی رایج دیگری در بشر است. 18. و اما شناخت حضور شیطان در خویشتن مهمترین بخش شیطان شناسی است و آن حضور خناسانه است که شیاطین در صورت بشری هستند که قلوب آدمی را احاطه می کنند و چه بسا عزیزان آدمی باشند که شیطان با صورتشان تبدیل به خناس شده و در دل و ذهن آدمی لانه می کند که اکثر مردمان این وضع را عشق می نامند، در حالی که شیطان زدگی است. و فرق صورت معشوق حقیقی و یک خناس در این است که خناس در دل آدمی ایجاد دغدغه و استرس و اضطراب و آتش و بیقراری و حسد می کند و اندیشه را پریشان و فرد را دچار نسیان و هذیان می کند، در حالی که عشق جمالی اثری کاملا معکوس دارد و مولد ایمان و عزت و عصمت و اتکاء به نفس و اقتدار معنوی است. 19. این یک باور ناحق و خرافی است که بسیاری میپندارند که با گفتن لعنت بر شیطان، شیطان را از خود میرانند، در حالی که اصلا خود این کلام طبق قول قرآن کفر است، زیرا هیچ کس حق ندارد مخلوقی را لعنت کند، بلکه بایستی گفت لعنت خدا بر شیطان. لعنت عملی شیطان از وجود خیش همان دوری از اعمال و نیاتی است که منجر به نزدیکی شیطان می شود، زیرا شیطان که به اختیار و اراده خودش به سوی کسی نمی آید، این خداوند است که به او این اجازه و قدرت را داده تا مشرکان و کافران و منافقان و ظالمان و بخیلان و بدخواهان و کذابان را به دوزخ برد، الا پرستندگان عشق حق و محبان و تابعان آن. 20. یکی دیگر از مدخل‌های رایج و بسیار بزرگ و نافذ شیطان در انسان همانا تجسس در احوال و زندگانی مردم است، به طوری که پیامبر اکرم می‌فرماید فردی که به قصد تجسس و خبرچینی و فضولی در زندگانی دیگران اقدامی می‌کند، در همان گام نخست با شیطان محشور است. 21. همچنین کسی که نیات مردم را تفتیش و ارزیابی و قضاوت می کند تا حتی از اعمال خیرشان نیات پلید استخراج کند، مرید شیطان است، زیرا بدین طریق می خواهد آدمیت را به کلی باطل و لعن نماید و انسان را ذاتاً شرور بخواند و این آرمان ذاتی ابلیس است. 22. متاسفانه بسیاری معارف معرفت نفس را وسیله این تجسس و تفتیش عقاید و احوال و نیات دیگران می سازند و این کار خود را عرفانی می پندارند، در حالی که این استفاده شیطانی از معارف عرفانی است و آدمی فقط میتواند و بایستی از منظر این حکمتها و معارف نفس و اعماق باطن خیش را کندوکاو و جستجو نماید تا خطوات شیطان را بیابد و از خود بزداید، ولی نه دیگران را. و آنچه که ما در آثارمان میکاویم نفس واحده عامه بشری است و نه فرد خاصی را. در این باره بسیار تأمل کن و مراقب باش تا به دام شیطان نیفتی.
23. بدان که شیطان سلطان ظلمات و تاریکی هاست، یعنی سلطان جهل و حماقت های بشری است. پس خصم نور و معرفت و عقل است و عاشق خرافات و توهمات و جبر پذیری بشر. زیرا اختیار است که مسئولیت می آفریند و مسئولیت است که سؤال انگیز و مسئله آفرین است و مولد و محرک عقلانیت و معرفت. پس جهل پرستی و جبر پرستی و خرافه پرستی قلمرو شیطان پرستی است. هر کجا که آدمی می‌خواهد مسئولیت اعمال و سرنوشت خود را فرافکنی کند، شیطان آماده مشاوره دادن و آموزش بشر است. پس هر جبر و جبر باوری قلمرو شیطانی ویژه است. جبر تاریخ، جبر وراثت، جبر زمانه، جبر تکنولوژی، جبر خانواده و جنسیت، جبر اقتصاد و سیاست و حکومت و فرهنگ، جبر سرنوشت و نجوم و ملیت و ژنتیک و نهایتاً جبر مشیت الهی. چرا که رسول خدا فرموده که اهل جبر اهل جهنم است. و شیطان است که آدمی را به جهنم میرساند به واسطه فلسفه ها و توجیهات جابرانه و مسئولیت گریزانه. پس هر معنا و منطق و فلسفه و توجیه و یا ابزار و عامل و آدمی که تو را دعوت به جبری می کند و یا مجبور به پذیرش عمل و سرنوشتی می سازد، شیطانی است. اندیشه جبر پذیر اندیشه ای شیطانی است، مگر جبری که حکم خدا و امر تقوا و عقل باشد که مؤمنان آن را اختیار می کنند تا از هر جبر و امری جز حق آزاد شوند. جبر تقوایی جبر ضد بوالهوسی بشر است و در واقع اختیار جبر شکن است، زیرا که همه جبرها و فلاکت‌هایی که بشر بدان میرسد حاصل بوالهوسی و خودپرستی است و خود و منیت هم کانون اسکان و رسوخ شیطان است و شیطان آرمانی جز در هم شکستن اراده الهی بشر ندارد. پس جبر تقوایی جبر ضد شیطان و مستحکم کننده اراده الهی بشر است و هر نظریه یا امر و اراده‌ای که اراده الهی انسان را خدشه‌دار کند شیطانی است، چه علمی باشد یا فنی و فلسفی و اقتصادی و تربیتی و عاطفی و امثالهم. 24. پس بدان که ظالم بودن و ظلم پذیری، جبار بودن و جبر پذیری به یک اندازه شیطانی است و بلکه کسی که ظلم و جبری را میپذیرد شیطان فرد دیگری را پذیرا می شود و بر خود مسلط می سازد. 25. و نیز بدان که شیطان برخلاف تصور عامی بشری به صورت و معانی و احساسات هیولایی و وحشتناک به سوی آدمی نمی آید که اگر چنین می بود هیچ کس شیطان زده نمی شد. شیطان از لطیفترین و دلرباترین روش ها به سوی بشر می آید، به خصوص از طریق القاءات و تصورات و خیالات شبه عرفانی در خواب و بیداری. 26. و دیگر این که به قول قرآن کریم شیطان کالایی جز غرور برای بشر ندارد، یعنی با القاءات و نجواها و وسوسه هایش بر کبر و غرور و احساس ریاست و برتری او می افزاید. پس هر که تو را متکبر و از خود راضی و مغرور و خودشیفته می سازد حامل شیطان است که خطرناکترینش استکبار عرفانی است. 27. و اما مهمترین قلمرو به رسوخ شیطان در زن اراده به محبوبیت است. زن به میزانی که بر علیه این میل خود مبارزه می کند و مراقبه دارد از دخل و تصرف شیطان در امان است.
الا اینکه محبوبیت در نزد محرم باشد، آن هم با روش‌های معقول و شرعی. 28. از آنجا که طبق کلام خداوند ابلیس از راه حوا بر رابطه آدم و حوا وارد می شود، پس بیشترین مسئولیت شیطان ستیزی از برای زن در حریم خانواده است و آن ولایت پذیری از شوهر یا پدر و ولی نعمت خویش است. و به میزانی که به هر روشی از این ولایت ابا دارد در دام شیطان می افتد و خطرناکترین شیطان زن خناسانی هستند که در نفس او در رابطه زناشویی ظاهر می شوند که موجب زنای باطنی می شوند که این عذاب کتمان ولایت زناشویی است. 29. در آخر الزمان هر کسی که فاقد امامی زنده و برحق و برون از ولایت او زیست می کند در محاصره و مصادره شیاطین است و اراده ای از خود ندارد. 30. و اما شاهراه‌های ورود شیاطین و خناسان را بر نفوس خود و خانواده های خود در این دوران دریابید و راهشان را ببندید. تلفن همراه، اینترنت، ماهواره، بانک، بیمه، بازی‌های کامپیوتری، سینما، شرکت‌های هرمی، عرفان‌های معجزه‌گر و جادو محور و تناسخی، کانون‌های مشاوره‌ای، علم و فن ژنتیک، روان پزشکی و روان درمانی های رایج و داروهای روانگردان طبی و غیر طبی، جریانات موسوم به انرژی درمانی، تکنولوژی فکر و درمانهای موضوعی مثل رقص درمانی، عشق درمانی، هنر درمانی و غیره. و کلام آخرین که در آخر الزمان جز دین خدا و شریعت الهی و حکمت و عرفان اسلامی و تعقل و عرفان نفس هیچ مذهب و مکتب و اندیشه رهایی بخش در جهان نیست. پس جستجو مکن که در دام شیطانی. و اگر در این دین و آیین به پاسخ حقی نرسیده ای، بدان که از ناخالصی های تو در نیت است و جهل و کجفهمی تو در معرفت دینی و فقدان صداقت در عمل. دین خدا آسانترین راه نجات است و هر که سختش می نماید شیطان پرست است. فصل 15. عبادت و عبودیت. بسم الله الرحمن الرحیم. 1. هر عملی که آدمی را به خداوند خالق نزدیکتر سازد عبادت است. و اما این نزدیکی واقعی هم در درون است و هم برون. در درون پیدایش نور ایمان و محبت و قناعت و صبر و امید و توکل و رضاست در درجات، و در برون هم پیدایش امام است در درجات ولایت. پس عباداتی که منجر به چنین وقایعی نمی شود باطل و چه بسا در مصادره شیطان است. 2. عبادات دو نوعند، عام و خاص. عبادات عام همانهایی هستند که در مذاهب توحیدی مشهورند به نماز و روزه و زکات و زیارت اماکن متبرکه و امثالهم. ولی عبادات خاص عبارتند از تعقل و تعلیم و تعلم و معرفت و جهاد اکبر و خدمت به خلق در برپایی عدالت و سلامت و معنویت و عصمت و عقلانیت. این دو ظاهر و باطن امری واحدند که اولی را عبادت گویند و دومی را عبودیت. اولی عمل است و دومی صفت. اولی کار است و دومی بار. اولی نمود است و دومی هم وجود است. عبادتی که به عبودیت نرسد باطل و چه بسا شیطانی است. عابدی که به تدریج در درون نور خدا را نیابد و در برون هم امامی را درک نکند معطل است.
3. نمازی که بر قدرت تفکر و تعقل نیفزاید و روزه‌ای که بر قدرت قناعت و ساده زیستی و توکل نیفزاید و زکاتی که بر سخاوت و شجاعت و محبت نیفزاید و حجی که بر رضایت و ادب خلق نیفزاید معطل است و چه بسا شیطان زده. 4. پس اگر ذات عبادات تقرب الله است، برترین و کوتاه‌ترین و سریعترین راه رسیدن به خدا در درون معرفت نفس است و در برون جستجوی امام، و این دو روی سکه عبودیت است، زیرا دل مؤمن خانه خداست و اولیای او هم عرش تجلی اویند. 5. اگر خداوند جسم نیست و مکان و زمانی خاص ندارد که به او برسیم، پس جز به نور معرفت نمیتوان به او نزدیک شد. پس معرفت اساره عبادات و مقصود آن است، همانطور که قرآن کریم نماز را وسیله یاد خدا می‌داند در دل. حال اگر فرد عابد حامل معرفت قلب و دلشناسی نباشد، چگونه حضور و یاد خدا را در دل خود دریابد و بشناسد و نیز چگونه تجلی او را در اولیایش فهم کند؟ پس بدون عرفان عبادات بیمایه و چه بسا بازیچه شیطان می شود. 6. و اگر تقرب الله مقصودی جز لقاء الله داشته باشد، خود یک بازی و سهویت عبادی و کلامی است. پس اراده به لقای پروردگار و جستجوی این دیدار عالی ترین حد عبودیت است که اگر از نماز و روزه و حج و امثالهم حاصل نیاید، عباداتی معطل هستند و چه بسا شیطانی. 7. عبادات بیهوده و باطل و معطل تقریبا ناممکن است، زیرا محال است که کلام الله و اسماء الله بی‌خاصیت باشند. همانطور که رسول خدا فرموده، نمازی که موجب تقرب الهی نشود موجب تقرب شیطانی است. درست به همین دلیل خداوند در سوره ماعون بر نمازگزاران سهوی و ریایی فریاد میزند، زیرا نمازشان موجب گمراهی و شیطان زدگی آنهاست. پس عباداتی که فاقد علم و معرفت و نیت عارفانه و یقینی باشد، عباداتی سهوی و نمایشی است و مستوجب فریاد الهی. و فریاد بر کسی که خداوند بر سرش فریاد زند، فویل للمصلین. 8. پس بدان که هیچ تفکری برتر و عبادی تر از تفکر درباره ماهیت عباداتی که انجام میدهیم نیست. این تفکر از خود عبادات برترند، زیرا مقصود از عبادات رسیدن به عقل و علم و عرفان الهی است، وگرنه عبادت برای عبادت همان شیطان پرستی است. زیرا ابلیس هم به خاطر هزاران سال عبادتش به خود غره شد و به امر خدایش کافر شد، زیرا در حقیقت خودش را می پرستید به نام خدا. 9. پس نماز و روزه و حج و هر عبادتی که جداً به نیت لقاء الله نباشد ملعبه شیطان می شود، زیرا لقاء الله هدف تقرب الله است. 10. در هر کاری که نیت لقاء الله باشد آن عبادت است، حتی اگر عملگی و ظرف شویی باشد، و امروزه به کمتر از این نمیتوان از محاصره شیطان رها شد. 11. و اما زنان عباداتی ویژه دارند و به دلیل عادت ماهیانه حدود 1/3 عمرشان از عبادات عمومی محرومند و این محرومیت حامل رحمتی برتر است، زیرا عادت ماهیانه حاصل لمس ابلیس در خلقت ازلی زن یعنی حواست به دلیل ناز و دلبری از مرد و اراده به پرستیده شدن.
پس عقلاً زن در این حدود 10 روز از هر ماه بایستی فقدان عبادتش را به واسطه اطاعت و ولایت پذیری مضاعف و محبت بیشتر به همسر و فرزندانش جبران کند، که چه بسا همچون حضرت مریم علیه السلام و فاطمه علیه السلام و برخی از زنان قدیس صاحب عصمت از این عادت پاک و بی‌نیاز شود. و بدان که عبادتی برتر و عالی‌تر از این برای زن نیست که او را به عصمت میرساند که مقام ولایت حق است و فطرت الهی را در او زنده میسازد. این عبادت ویژه زن همچون امری شهودی بر این بنده آشکار شد که با معارف امامیه نیز در موافقت است، زیرا زن در این ایام ماهیانه اش دچار اشد تکبر و سرکشی و ناز و نخوت است، یعنی بیش از هر زمانی دچار لمس شیطان است. پس مبارزه با شیطان در این ایام جز افزودن بر تواضع و رحمت و محبت و اطاعت نسبت به همسر و فرزندان نیست. در این امر بمان تا با یک جهاد چند روزه به مقصدی 1000 ساله رسی که مقام عصمت است. 12. عبادات ویژه دیگری برای زن همانا زینت و زیباسازی خود برای همسرش می باشد که حکم رسول خداست، زیرا از این طریق خودش روی به همسر می کند و این امر ضد ناز و نخوت است و ولایت همسرش را در او تعمیق می کند و این ولایت بزرگترین خصم شیطان است. بدان. 13. زن خودش مظهر رحمت خدا در هر خانه است، پس کافی است که حقوق این رحمت را احیا و ادا نماید و در آن بخل نورزد و آن را گران نفروشد و به بازار نبرد و همسر و فرزندانش را به پرستش خود نکشاند، که این بزرگترین جهاد و عبادت و عبودیت زن است که در عصر جدید نابود شده است و بلکه معکوس گردیده و از آن مجسمه شقاوت و بیرحمی ساخته و عین شیطانش نموده است که موجودی مردخوار و فرزند کش شده است. 14. وقتی حضرت فاطمه را مظهر زن کامل و عصمت و فطرت الهی می دانیم، آیا هرگز اندیشیده ایم که آیا مگر او چه جهادی کرده و چه کوهی را جابجا نموده است؟ او هیچ کاری نکرده الا این که در قبال مهربانترین و عاشقترین پدر و شوهر ناز را در خود کشته است. ناز نکردن برای پدر و شوهری شقی و سنگدل هنری ندارد. ناز نکردن برای محمد و علی کاری است که جز فاطمه از آن بر نیامد و لذا شد سرور زنان عالم و جمال فطرت الله و مقصود خلق خدا. او خود را فدای فقیرترین شوهر تاریخ بشر نمود که هرگز لحظه ای هم به خاطر فقرش ناز زنش را نکشید و از ولایتش نکاست. این است عبادت ویژه فاطمه. پس فاطمیون بیاموزند که این است آن عبادتی که زن را زهره کائنات می کند و محبوب خدا. 15. عرش عبودیت خاص زن نماز و روزه و زکات و حجش نیست، چرا که به دلیل شرایط جسمانی و جنسی و اقتصادیش هرگز از پس انجام هیچ یک از این عبادات به درستی بر نمی آید. نه مالی دارد که زکات دهد و به حج رود و نه جایی دارد که به طور کامل نماز و روزه اش را ادا کند. عبادت خاص الخاص زن رحمت و خدمت و محبت به همسر و فرزندان است، به خصوص اگر همسری فقیر و ضعیف داشته باشد. 16. و اما عبودیتی برتر از خدمت به تن همسر و فرزندان، خدمت به جان و دل و روح آنان است.
یعنی حراست از تقوا و عفت و دین خدا در خانه و تربیت الهی فرزندانش و به خصوص حراست از عفاف دخترانش و به خصوص شوهر دادنشان در سرآغاز بلوغ، که رسول خدا فرمود خداوند همه گناهان والدینی را میبخشد که دخترشان به وقت بلوغ خانه شوهر باشد. 17. امروزه که به واسطه رسانه‌های مدرن سن بلوغ کودکان هم مستمراً کاهش می‌یابد، بزرگترین وظیفه والدین حراست از عفاف فرزندان و هرچه زودتر تدارک ازدواج آنها را دیدن است، که این برترین عبادات است که قدرش در نزد خدا غیر قابل ارزیابی می باشد. بنده قدر کبیر این امر را در مقام شهود عرفانی دیدم که اصل آن در نزد زن و مادر خانه است که قدرت عاطفی خانه را خداوند به او بخشیده است. پس اگر از آن سوء استفاده کند خود را هلاک و مغضوب خداوند ساخته است. 18. امروز آن مادری که دختر دم بخت خود را راضی نماید که به جای رفتن بر سر کار و دانشگاه به خانه شوهر برود، در نزد خداوند اجر شهدای کربلا و اولیای مجاهد را دارد. این است برترین عبادات زن آخرالزمان. 19. و اما برترین عبودیت مرد آخرالزمان که بدون آن نماز و روزه و زکات و حجش همه در مصادره شیطان است، اعمال ولایت و غیرت خود بر همسر حتی به قیمت طلاق، از بابت همخوابگی به زن خود باج ندادن و عملا او را روسفی صفت نساختن و خود را هرزه ننمودن، از بابت رزقی که به خانه میبرد بر همسر و فرزندان منت نگذاشتن و به آنان زور و ظلم نکردن، به جای نظر داشتن به پایین تنه زن نظر به جمال او داشتن، رزق حرام و شبهدار به منزل نبردن، در حد توان پرداختن حقوق و مستمری دائم به زن به عنوان وظیفه شرعی، کمک کردن در کارهای منزل در همه امور، حراست دائم و نظر بر حجاب و عفاف لباس و نگاه و رفتار و گفتار و روابط اجتماعی زن و فرزندان، همسر و فرزندان را برده و بنده خود نساختن و زن را ظرف تخلیه شهوت خود نکردن و برای او حقوق جنسی قائل شدن و نهایتاً مرید هوس‌های زن نشدن و او را هم مرید خود نخواستن. 20. والدینی که از همان کودکی بر اساس احکام و تربیت الهی به فرزندان خود امر و نهی نمی کنند و مرید امیالشان می شوند، بزرگترین ستم را در حقشان مرتکب می شوند و عبادات خود را هم ملعبه شیطان می سازند. زیرا والدینی که به فرزندان خود امر و نهی دینی و تربیتی نمی کنند، به خودشان هم امر و نهی نمی کنند، پس خود پرستانند، یعنی مرید شیطانند. 21. نماز و روزه و صدقات و حج و امثالهم عبادات نمادین و شعاری هستند، یعنی شعائر هستند، ولی عبادات عملی همانهایی هستند که اصولشان ذکر شد که عبودیت می باشند. 42. و اما همانطور که دروغ و ریا را ام الفساد خوانده اند، صدق و صمیمیت و بیریایی هم ام العبادات است، به خصوص در عصری که راستی و راستگویی به قلمرو عقب ماندگی و جهالت بشری وارد شده. راستگویی یک جهاد اکبر و جهاد فی سبیل الله و مقاتله با شیطان و طاغوت و مدرنیسم است.
کسی که در جایی با گفتن دروغی سودی میبرد که با راستگویی از آن سود میگذرد، در مقام شهدای بدر و احد و کربلا قرار دارد و به راستی شاهد و شهیدی زنده است که یک چنین راستگویی از عمری نماز شب خواندن برای تقرب الی الله مؤثرتر است. زیرا اگر عبادات ما بی خاصیت و بلکه شیطانی شده اند که دل و روح ما را سیاه می کنند، بدین دلیل است که صدق از روان و زبان ما رخت بربسته است. زیرا به راستی دروغگو در جنگ با خداست. پس چگونه عباداتش موجب تقرب الی الله شود؟ 23. عبادات ظاهر دین است و عبودیت هم باطن آن است. آنچه که این ظاهر را باطنی و قلبی و روحانی می سازد، اخلاق و حکمت و معرفت عملی است که در رأس آن صدق و صبر و صلح با مردم است، به خصوص با خانواده خود. و بدین گونه است که شوق لقای پروردگار و دیدار با امام رخ می دهد. 24. پس بدانی که این عبادات ظاهری اگر با اخلاق و معرفت عملی حمایت و تقویت نشود، قلمرو به رسوخ شیطان در جان است و آدمی را به سوی دجالان میبرد، به سوی عرفان حلقه و عشو و انرژی درمانی و رمالی. آنان که در حین رکوع زکات میدهند، این است